مهمان من اگرچه خود زندانی سیاسی نبوده ولی تجربه تلخی از زندان و نظام قضایی جمهوری اسلامی ایران دارد. 8 ماهه بود که مادرش را بازداشت کردند و 8 ساله بود که مادرش را با اینکه مدت کوتاهی به پایان محکومیتش مانده بود در تابستان 67 اعدام کردند. خاله‌اش را هم پیش از آن اعدام کرده بودند. خانم مکارمی مردم شناس و محقق مرکز علمی و تحقیقات ملی در پاریس است. دکترش را از دانشگاه مونترال در زمینه کنترل مهاجرت در کشورهای غربی دریافت کرده است و از سال 2010 میلادی مشغول تحقیق بر روی تجارب و فرایندهای خشونت‌آمیز در ایران پس از انقلاب است. او کتاب یادداشت‌های عزیز در قلب انقلاب ایران را در سال 2011 میلادی و بر اساس خاطرات پدر بزرگش منتشر کرده است. میگوید تلاشش این است که از راه تحقیق اعدام‌های زندانیان سیاسی ایران در سال 67 را در خاطره جمعی زنده نگه دارد. آیا موفق خواهد شد؟ خانم شورا مکارمی، به برنامه به عبارت دیگر خوش آمدید. سلام و مرسی از دعوتتون. خانم مکارمی، وقتی که مادر شما رو بازداشت کردن شما 8 ماهه بودین و وقتی که او را اعدام کردن 8 ساله بودید و در فرانسه با پدرتون زندگی میکردید، ولی سالها طول کشید تا در خصوص اعدام های 67 حساس بشید و اون رو پیگیری بکنید. چرا؟ این یک سوال خیلی خوبیه که خودم از خودم این سوالو زیاد پرسیدم. فکر میکنم که این انکاری که داریم، من خودم راجبش کار میکنم، انکار یک کشتار هم یک بود جمعی داره و سیاسی، هم یک بود فردی داره و یک کمی سخته که آدم بتونه در واقع حقیقت یک فاجعه به این تلخی رو درک بکنه. یک کمی طول میکشه و به همین دلیل هم برای من طول کشید. آها. و چی شد اصولا؟ چه چیزی شما رو راغب کرد؟ چه چیزی در واقع اون جرقه رو زد در مورد شما که به هر حال تو این زمینه یه مقداری بیشتر کار کنید؟ شاید مثلا یادداشت‌های پدر بزرگتون. قبل از یادداشت های پدر بزرگم در واقع از مثلا 17 یا 18 سالگی فهمیده بودم که یک کشتاری پیش اومده بود و کم کم هم فهمیدم که این یک در واقع یک رازی بود که فقط یعنی که یک راز جمعی بود و این خیلی آدم میتونه تعجب بکنه که یک راز به یک موضوع به این مهمی و گندگی به طور راز وجود داشته باشه و ادامه داشته باشه. و وقتی که مثلا 24 یا 25 سالم بود، یک دفتری به دستم رسید که یادداشت‌های پدر بزرگم بود که در واقع روایت ریز اون دوران بود که باعث شد من بتونم بفهمم چی گذشته بود و بتونم یه جوری به خاطرات خودم هم دوباره یک راه پیدا بکنم. یعنی در واقع پدر بزرگ یادداشتاش یادداشتای بازداشت و شکنجه دو تا از دختراش بود که هر دو رو هم بعداً اعدام کردند و در واقع شرح مراجعاتش به دادگاه ها، دادستانی ها، برخوردی با پاسدارا و نحوه برخوردی که با اون میکنند و در این زمین است. و این خب البته واقعا یادداشت های بسیار تکان دهنده ایه، ولی موقعی که شما تصمیم گرفتید که این یادداشت ها رو اولا به فرانسه ترجمه بکنید و بعد به زبان فرانسه چاپ بکنید که بعد به زبان فارسی هم چاپ کردید، از زمانی که پدر بزرگتون این یادداشت ها رو پیش شما گذاشت تا زمانی که شما چاپ کردین یه مدتی طول کشید. انگار هنوز هم متوجه این قضایا نبودید، یعنی اینکه یادداشت ها رو شاید دقیق نخونده بودید. دلیلش چی بود که طول کشید؟ خب یک حقیقت خیلی تلخ و
سختیه، باید آدم آمادگی داشته باشه تا یه قدری. و فکر کنم که بچه های هم نسل خودم خب براشون یه کمی سخته که دوباره برگردن روی به این حوادث های سخت مثلا نگاه بکنن. و عذرخواهی میکنم که فارسیم خیلی روون نیست، سعی میکنم با کلماتی که در اختیارم هست توضیح بدم موضوع رو. مسئله اینه که ما نسل بچه ها این تمام این جریان رو تجربه کردیم، بودیم، ولی یک موقعی بود که خیلی خوب کوچیک بودیم و نه ابزار فکری رو داشتیم، نه یه جوری آمادگی رو داشتیم که تمام این خاطرات رو یادمون بره یا یادمون بمونه یا رجیسترش بکنیم، ضبطش بکنیم. برای همین این گذشته یک گذشته یه جوری دردناک و تاریکی برای ما میمونه، ولی ریز ریز حوادث رو شاید بهش دسترسی نداریم. و همینطوری خب یه گذشته یک به طور یک روایت‌های ترسناک برای ما یه جایی مونده که خب آدم مسلما خوشش نمیاد دوباره برگرده به اینا نگاه کنه. موضوع یادداشت‌های پدر بزرگم به نظر من یک کمی مخصوص هستن برای که در واقع روایت یا یادداشت‌های یک پدر زندانیه و در واقع فاجعه به دید خانواده ها تعریف میشه برای یک بار. و فرقی که داره اینه که معمولاً روایت‌های زندان که بعد شروع کردم مثلا خوندن این شهادت‌ها رو خوندن، این شهادت‌ها در دنیای بسته زندان تعریف میشه و وقتی که در زندان بسته میشه دیگه زندانی روبروی شکنجهگرشه و در واقع یک دوالیت هست بین دو یعنی یک رابطه دو طرف هست بین یک رابطه دو طرف هست. آره. و زندان ایزوله است از بقیه جامعه. در واقع خانواده ها تجربهشون دیگرگانه، برای که متفاوته، برای که اونا در واقع در جامعه دارن زندگی میکنن، شب برمیگردن خونه شون، صبح میرن زندان برای ملاقات. بنابراین اونا زنجیره هستن که دنیای بسته زندان رو به بقیه جامعه وصل میکنه، که آدم باید خوب بفهمه که این زندانی کردن یک سری هدفهای اجتماعی و سیاسی داشت، تعمیل ترس در بقیه جامعه. و این زنجیره بین این دو دنیا در واقع خانواده‌های زندانیا بودن. برای همین به نظر من خیلی مهم بود که این نوع تجربه رو آدم بشنوه به نوشته یک پدر زندانی که این تا حالا وجود نداشت. البته یه جایی هم گفتید که وقتی که شروع کردید به دوره مردم شناسی خوندن یه مقدار زیادی راغب تر شدید به این مسائل و از دید مردم شناسی بیشتر به این مسائل پرداختید. آره، 100% که آدم وقتی که شروع میکنه مردم شناسی بخونه، جامعه شناسی بخونه، میفهمه که خب این حوادث فقط اولا ما توی دنیای زندگی میکنیم که همه چی رو خیلی روانشناسی میکنیم، یعنی هر تجربه یه تجربه روانشناسی شخصیه، یک دنیای ایندیویدواله و ما به عنوان فرد و توی این جامعه فردی هر تجربه سیاسی اجتماعی که داریم یک تروما میتونه باشه برای فرد خودمون شخصا. و نگاه جامعه شناسی اینو یکم باز میکنه و از روان شناسی ما رو میبره به سمت دیده های دیگه که بتونیم مثلا هدف یا اثر یک نوع سیاست توی بُعد گسترده‌تر جامعه رو بفهمیم. هدف این خشونت‌ها چی بود، کارکردشون چی بود، چگونه به چه نوع فرهنگ دولتی یا فرهنگ اجتماعی اینا ربط میتونه داده بشه. و اینا فکر کنم خیلی مهمه برای فهمیدن تاریخ معاصر. دو نکته شاد هست توی این بحث، اینه که نوشته پدر بزرگم یک بُعد ادبی داره. در واقع نشریه گلیمر در فرانسه چاپش کرده که یک نشریه ادبی هست و ادبیات چاپ میکنن، کامو رو چاپ میکنن، سارتر، لوکلزیو، نمیدونم مودیانو، تمام نوبل هایی که نویسنده های نوبل. در اونا چیزی که براشون مهم بود این نبود که این اولین شهادت بود روی کشتار 67 به فرانسوی، این بود که در واقع یک متن ادبی بود و این یک چیز خاصی داشت، یک قدرت خاصی داشت.
خب این قدرت واجهه است و این قدرت از صداقت نوشته پدر بزرگم میاد، که در واقع صداقت معنی این نمیده که همه چیزایی که نوشته، همه خاطراتی که نوشته دقیقاً بتونیم بگیم وقایع تاریخی باشه. شاید همه حافظه هامون مثلا کم و زیاد داره، نکته کور داره، تاریک داره. خودم فکر میکردم که دفترش سیاه بود سالها، بعد فهمیدم که دفترش در واقع نارنجی بود. این رنگ رو یادم رفته بود، برای همین خب اونم لابد چیزایی رو یادش رفته، ولی صداقتش از این میاد که حرف دلش رو داره میزنه و واقعا در جوهرش این رنج رو، عشقشه برای فرزنداش. و وقتی که یک فرد، یک پدر میاد و حرف دلش رو میزنه و همدردی میکنه با بقیه و اینا رو مینویسه، برای که اون موقع نمیتونه بلند حرف بزنه در جامعه ایران، خب مسلماً این حرف به گوش ما میشینه. درست. این کاملا درسته، به دلیل اینکه علاوه بر اینکه همینطوری گفتیم شرح درد و رنج خانواده هاست، ولی درد و رنج شخصی خودش نیست. بارها میگه که این به هر حال چیزی که من دارم تجربه میکنم تجربه هزاران خانواده دیگه هم هست، برای اینکه دقیقاً این بارها تکرار میکنه توی این موضوع. خیلی جالبه برای که یه نوع پارادوکسی وجود داره توی نوشتهش، که از یه طرف میگه در واقع من فقط میخوام برای نوه هام بنویسم، یعنی برادرم مسرور و خودم، که اونا مادرشون رو بهتر بشناسن و فقط میخوام درد دلم رو خالی بکنم، و از اینم بیشتر میگه، میگه من فقط میخوام چند لحظه بیشتر با فرزندان بگذرم، برای که یاداوری دوتا دختراش فتانه ایزاری و فاطمه ایزاری باعث میشد که باهاشون وقت بگذره. از یه طرف اینو میگه، ولی از یه طرف دیگه بعضی وقتا توی نوشتات آدم حس میکنه که داره شهادت میده و داره به یک اودینس، به یه بینند نویس برای خواننده های مردم، به آره به خواننده های بیشتری داره حرف میزنه. و این نکته خیلی برای من جالب بود، برای که از یه طرفم میگه که دنبال عدالت نیست، برای که پدر بزرگم خیلی مؤمن بود و فکر میکرد که فقط میگه عدالت فقط عدالت علی هست، ولی از یه طرف دیگه به نظر من یک شهادتی نوشته و دنبال یک عدالتی هم میگرد با نوشتن این شهادت. چیزی که برای من خیلی مهمه که یک فرق بین این نوشته پدر بزرگم و خیلی از نوشته های زندان اینه که نوشته های زندان بعد از تبعید تولید شدن، بعد از اینکه زندانیا از زندان بیرون اومدن و از کشور خیلی وقتا بیرون رفتن. پدر بزرگ خودم بعد از کشتار 67 نشست توی خونه خودش و از اون توی اون خونه که نمیتونست بره بیرون و نمیتونست رابطه با جامعه برگزار بکنه، برای که این راز خیلی سنگین بین دوتاشون وجود داشت، توی اون شرایط نوشت و شرایط فکر کنم خیلی اثر گذاشت روی طعم نوشتش و اینو خیلی برای ما یک مدرک عزیزی میکنه، برای که از اون فضای اون موقع چی بوده. اینم داره بهمون میگه. دقیقاً. خب حالا همونطور که گفتم به سو یاد داشته پدرزون، شرح دردمندی و بیپناهی انسان هم هست در عین حال، ولی همزمان شرح سنگدلی و قساوت انسان‌های دیگه هم هست. وقتی که آدم نگاه میکنه و مطالبی که میخونه، برخوردهایی که پدر بزرگ شما میبینه از دادستان، از مقامات، از پاسدارها و غیره و اینا، آدم تعجب میکنه. یعنی شما برحال شرح درد و ظلمی که به انسان میره میشه فهمید، ولی شرح قساوت و سنگدلی رو چطور میشه توضیح داد؟ شما به عنوان یک مردم شناس، این در کجای سایکیه جامعه همچون چیزی به وجود اومده که رحم به هیچ چیز نمیکنه؟ آره، در واقع سوالی که من از سال اول که به ذهن میاد اینه که چگونه این ممکنه و از کجا میاد؟ آیا در فرهنگ ماست؟ آیا در فرهنگ هر دولتیه؟ آیا یک متدهای خشونته که مثلا از CIA میره به ساواک بعد منتقل میشه به زندانهای جمهوری اسلامی، از کجا میاد؟ به نظر من یک سوال دیگه که برام خیلی جالب تره اینه که چه هدفی داره. و در واقع من این خشونت رو خیلی و این سنگدلی، این کروئلتی رو خیلی بهتر میفهمم در مقایسه با هدفی که داره. و هدف این خشونت ها به نظر من روشن میشه و اینه که در واقع پارچه ترس رو روی جامعه کاملا تعمیل بکنن و با خشونت روی یک گروه نسبتاً کم از جمعیت، یعنی ده ها هزار زندانی میتونستن صدها هزار نفر رو بکشن،
ولی فقط ده ها هزار نفر رو کشتن و با این سنگدلی و این خشونت بسیار روی ده ها هزار نفر تونستن یک نوع ترسی ایجاد بکنن که جامعه ایرانی ما تا امروز حاضر نیست که به این گذشته تلخش دوباره نگاه بکنه. و اگر اجازه بدید یک موضوع دومم میخواستم مطرح بکنم که اینه که این خشونت در واقع برای که بتونه این کار کرده خودش رو داشته باشه فقط سنگدلی کافی نیست. اینه که باید فقط مثلا شکنجه روی بدن زندانیان نیست، باید بتونه بره به ارتباط اجتماعی دست بزنه. این دستکاری توی رابطه های خانوادگی، دستکاری توی رابطه بین فرزند و پدر و مادر، یا بین زندانی و فرزندان خودشون، بین زن و شوهر، بین خواهر و برادر، این به نظر من این رابطه های اجتماعی رو که واقعا پریمیتیف هستن خانواده، این رابطه های اجتماعی رو که بشکافن دیگه یک ضربه ای زدن به جامعه که باعث میشه در واقع تمام امکانات مبارزه رو از دست بگیرن از جامعه. یعنی نه تنها ترس ولی امکان مبارزه برای آینده. و به نظر من برای همینه که مثلا خودم خیلی اصرار دارم که این رابطه‌های خانوادگی رو جلو بذارم. میتونستم برم توی یک بُعد حقوق بشری کار بکنم و اصلا به مادر خودم فکر، یعنی کمتر روی موضوع مادر خودم و پدر بزرگ خودم تمرکز بکنم، بذارم و بگم خب اینا ده ها هزار نفر رو کشتن و هزاران زندانی سیاسی بودن. و من برام مثلا فقط موضوع 67 مهم نیست، تمام دهه 60 یک موضوع هست. ولی به نظرم باید دوباره برگردیم به رابطه خانوادگی، برای که از بین بردن این روابط ها هست که باعث در واقع سرکوب جامعه میشه. اثری که تونستن بذارن روی جامعه که تا 40 سال بعد امروز نه تنها دولت جمهوری اسلامی روی به این خشونت ها نگاه نمی کنه، ولی خود جامعه حاضر نیست به گذشته خودش نگاه بکنه، این اثر رو فقط میتونستن با این سنگدلی و این کارکرد به دست بگیرن. شما فکر میکنین مثلا علت این که مدت طولانی گذشته از این واقعه، از دهه 60 به طرف 40 سال در واقع شاید یه خود کمتر که این اتفاقات در جمهوری اسلامی رو افتاده و ما نشانه ای از این که عذاب وجدانی ببینیم از طرف مثلا بعضی از این آدم ها نمی بینیم و یا تا احساس امنیت هم حکومت میکنه، به این دلیل که خیلی از این کسانی که به هر حال دخیل بودن به طور مستقیم در تصمیم گیری برای اینکه چه کسی کشته بشه و چه کسی نشه الان در مصدر کارند بعضیشون. این از چی میاد؟ یعنی این احساس امنیت که حکومت میکنه و نگران نیست که به هر حال این کارا رو کرده از کجا میاد؟ وقتی که از عذاب وجدان حرف میزنین، یا اینکه میگیم خب کسی که شکنجهگر بود مثلا افسوس میخوره از کاری که کرده مثلا، این به نظر من دوباره این کمی روانشناسیه و در واقع روی احساسهای فردی ما حرف نمیزنیم. به من چه که کسی مثلا شایدم عذاب وجدان داشته باشه. موضوعی که مهمه توی این قضیه اینه که این یک خشونت بنیادین بود و در واقع این خشونت ها باعث شد که تمام، در واقع خیلی مهم بود این خشونت ها برای تبدیل دادن یک وضعیت انقلابی و پس از انقلاب به یک رژیم محکم جمهوری اسلامی. یعنی دقیقاً این خشونت ها بنیادین بودن و در واقع ساختار دولت و حکومت جمهوری اسلامی تا یه قدری ستونشون روی این برخوردا با جمعیت و این مرزی که تا کجا میتونیم بریم بر علیه مبارزینمون میگذره. برای همین به نظر من خب آره، امنیت یعنی ساختار این دولت روی این رابطه بین دولت و جمعیت نشسته و این رابطه هم برمیگرده به این خشونتی که اثرش رو تا امروز میتونیم ببینیم. سیاست انکار هم خیلی قویه امروز توی جمهوری اسلامی، ولی به نظر من این شاید این احساس اهمیت از این میاد که وقتی که مرزها رو چک میکنن ببینن که مرزهای تحمل جامعه در مقابله این خشونت ها چیه، دولت میتونه ببینه که این مرزها خیلی گسترده هستن.
بنابراین اگر این مرز و جامعه میتونه قبول بکنه، خب 5 سال بعدش، 3 سال بعدش آقای رئیسی میاد معرفی میشه به عنوان کاندید ریاست جمهوری. یعنی وقتی که میبینیم که جامعه هیچ عکس العملی نشون نمیده، خب یکمی دورتر میریم و اینم باعث احساس امنیت میشه برای دولت. یعنی شما فکر میکنین که درجه آگاهی جامعه نسبت به این به اتفاقات سال دهه 60 و سال 67 به خصوص کمه؟ یعنی اطلاع ندارن جامعه به طور کلی، یا اینکه اطلاع دارن ولی واکنش نشون نمیدن؟ آره، یک کانسپتی وجود داره، یک واژه‌ای وجود داره توی مردم شناسی که برای همین خشونت‌های جمعی ساخته شد در واقع، به اسم راز جمعی، public secret. راز جمعی چیزیه که شاید همه میدونن، همه که تک تک همه نه، ولی خیلی ها میدونن، ولی مردم میدونن که نباید بدونن. چیزی هست که میدونیم نباید بدونیم، و در واقع برای من خشونت دهه 60 نه تنها کشتار 67 ولی و کشتارهای دهه 60 راز جمعی هست، و به نظر من این راز جمعی به این میبره که به این ربط داره که در واقع با کشتار 67 و سکوتی که ایجاد شد بعد از کشتار، که با ترس و سرکوب این سکوت ایجاد شد، رابطه بین مبارزه و جامعه مدنی و دولت دوباره تعریف شد، و این باز تعریف هم باعث شد که فعالیت‌های جامعه مدنی باز بشن توی دهه 70، هم باعث شد که فقط توی چارچوب و خط قرمز که دولت قبلش تهیه کرده بود با کشتارها و سکوت، این چارچوب بمونن. بمونن. آها. شما چی میخواید اصولاً؟ یعنی در قبال این اتفاقات بیفته، شما صحبت کردین که ما میخوایم که از طریق کار تحقیقی که میکنی اینا در خاطره جمعی ایران بمونه، ایرانیان بمونه، که چی بشه؟ یعنی نهایتاً چی میخواین شما؟ دقیقاً وقتی که میخوایم که یک حادثه رو ضبط بکنیم توی خاطر جمعی، این باعث میشه که در واقع یه جوری ذهن جمعی یک مردم یکمی دیگرگون باشه. یعنی در واقع وقتی که آدم آگاه از گذشتش، وقتی که به آینده نگاه میکنه و یا وقتی که به خواسته های خودش نگاه میکنه، وقتی که به مرزها و آرزوهای خودش نگاه میکنه، خب یه کمی متفاوته این نگاه. توی جامعه ایران توی یک دنیای زندگی میکنیم که در واقع گذشته، نگاه گذشته و تعریف تاریخ دروغ هست، دروغ. یعنی و این حتما یک اثر میذاره روی رابطه هر فردی که تو این جامعه بزرگ شده با دیگرون، با جامعه، با گذشته، با قدرت. وقتی که آدم توی دروغ زندگی میکنه و تو دروغ بزرگ شده و میفهمه، میتونه بفهمه، رگه های وجود داره که میتونه آگاه بشه که همه این دروغ هست، خب در واقع یه جوری مثل این که زمین لق زیر پای آدم. برای همین من تلاشی که سعی میکنم بکنم اینه که همیشه یعنی یک کاری بکنیم که این تاریخ ما روی حقیقت نوشته بشه. حقیقت هم تعریف یک گروه نیست، گروه بازماندگان هنوز یک گروهه. این حقیقت باید همه جریان‌های مختلف که این تاریخ رو با هم ساختن دور هم جمع بشن و این تاریخ رو یعنی با هم بنویسن، ولی متد نوشتن تاریخ باید روی حقیقت پایه داشته باشه، نه روی دروغ. خب توی یادداشت‌های پدر بزرگتون ما برمیخوریم به مواردی مثل این که وقتی که پدر بزرگتون میره و با این دادستان ها و پاسدار ها اینا صحبت میکنه، میگه که فاطمه که مادر شما باشه دو تا بچه کوچیک داره و به هر حال میخواد بفهمه چی داره میشه و فلانا، بهش میگن برین بچه ها رو کباب بکنید تو مایتابه. وقتی که شما اینا رو میخونین و این قساوت قلب در این شدت و حدت رو میبینید، چی حس شما چیه در مرحله اول؟ آیا انتقام جوییه؟ آیا میخواین که اینا تقاص ببینن به قول خودشون؟ یا چی هست در واقع؟ یعنی چه چیز در شما بیشتر به هر حال متأثرتون میکنه؟ انتقام که 100% نه، یعنی اصلا کسی حرف انتقام نمیزنه اینجا. وقتی که کسانی که راجع به گذشته خشونت‌آمیز دهه 60 حرف میزنن، فقط با توی چارچوب حقوق بین المللی جلو میرن، که حقوق بین المللی در واقع انتقامی توش وجود نداره.
خب recognition of the past, right to truth, یعنی حق به حقیقت و ثبت گذشته، شناخت حقیقت و واقعیت، آره، و اینی که مسئولیت جمعی و مسئولیت فردی. ولی انتقام توی این چارچوب وجود نداره. انتقام توی فقه قصاص جمهوری اسلامی وجود داره که از خانواده میپرسیم وقتی که یک جنایت شده، شما چی میخواین؟ چه انتقامی میخواین داشته باشین؟ ولی توی حقوق بین المللی اینجوری کارکردش اصلا روندش این نیست. و این اشتیاق، ما توی فرهنگ سیاسی زندگی میکنیم که اشتیاق ترسناکه. اشتیاق میتونه باعث خطر باشه. و این اشتیاق برای چی باعث خطر میشه؟ برای که روند سرکوب این بود که هر کی زیاد محکم سر یک موضوع وایسه، خب میکشیمش، از بینش میبریم. برید و همیشه جامعه مدنی از دهه 70 چجوری عمل کرد؟ خیلی پراگماتیک. خب اینجا نمیشه، بریم اینجا. اینجا خط قرمز، خب از یه جای دیگه سر برمیاریم. برای همین این اشتیاق دیگه خطرناک شده و باعث خوش، یعنی وقتی که یکی رو میبینیم که یکم اشتیاق نشون میده، خب به خودش میگه آها این میتونه خشونت آمیز باشه. این خشونت خود کسی که جلو میره با اشتیاق نیست، خشونت برخورد دولته. یعنی ما جامعه برخورد دولت رو به عنوان یه چیز معمولی میدونیم، این سرکوب کسایی که اشتیاق دارن، و برای همین از اشتیاق میترسیم و اینو به عنوان خطر میگیم. وقتی صحبت از اشتیاق میکنم، اشتیاق برای پیدا کردن حقیقت، برای هر چیزی، برای پیدا کردن حق خود، برای حقیقت، برای هر چیزی شده در واقع یک عکس العمل منفی توی جامعه ایرانی. برای که خطرناک. و این در واقع برای من این یک هریتیج، یک اثر خشونت دهه 60 که میگفتم که اثر گذاشته روی رابطه بین جامعه و دولت، و اینو میتونیم اینجا ببینیم. خیلی متشکرم شهرام اکارمی، ممنونم از حضورتون در برنامه. ممنون از شما.